بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همواره با برنامه حقوق زنان در اسلام در خدمتتان می باشم. حقوقی که الله ذوالجلال در کتابش و سرور بشریت علیه الصلاة و السلام در سنت پاکش عنوان فرمودند. حقوقی که الله ذوالجلال اون را در قرآن کریم به ویژه در جانب بعضی از حقوق مهم زنان در قرآن کریم بیان فرمودند. راهنمایی‌های لازم در کتاب و سنت در جانب حقوق به طور عموم و در جانب حقوق زنان علی الخصوص بیان شده است. زمانی که الله سبحانه و تعالی در قرآن کریم آیاتی اختصاص می‌دهد در مورد قشر زنان و زمانی که سرور بشریت علیه الصلاة و السلام فرمایشات زیادی اختصاص می‌دهند به قشر زنان و اینکه حقوق اونها بیان می‌شود، احکام متعلق به زنان بیان می‌شود، این قضیه بیانگر این است که دین مبین اسلام یک نوع اهمیت خاصی به قشر زنان داده است، چرا که این موجود از یک جایگاه خاصی در اسلام برخوردار است. در نشست‌های گذشته عنوان شد بر اینکه این زن یا اینکه مادر است و یا اینکه همسر است و یا اینکه خواهر است و یا اینکه دختر، در هر چهار مورد اگر خوب در نظر بگیریم فرمایشات نبوی زیادی داریم. چنان که این موجود مادر باشد، رسول الله علیه الصلاة و السلام فرمایش دادند که به مادرانتان احترام بگذارید، بهشت اونها را در واقع حقوق اونها را رعایت کنید، بهشت در رضای مادر است. و جمله مشهوری که بهشت زیر پای مادران می باشد، یعنی هر چه این شخص به عنوان یک مرد بتواند مادر خودش را خشنود کند، خودش به الله ذوالجلال نزدیکتر می کند. سبحان الله. توجه فرمایید، هر چقدر این انسان بتواند رضایت مادر خودش را کسب کند که از او راضی باشد، برای او دعا کند، چنین فرزندی موفق خواهد بود، خیر دنیا و آخرت به او خواهد رسید. پس توجه بفرمایید، این انسان، این مرد با این قدرتش، با این هیکل و اندامش و با این قوامه‌ای که الله ذوالجلال حتی به او داده است نسبت به قشر زنان، اما در نهایت همین مرد کسی است که عاجزانه، ملتمسانه از یک موجودی به نام قشر زن، از یک مادر التماس کند که برای او دعا کند تا اینکه در نتیجه خوشبخت شود. توجه بفرمایید، الان این فرد به عنوان یک فرزند نیاز مبرمی دارد به دعای مادر خودش. و جالب اینجاست که یک فرد، یک مرد، همین فرزند برای مادر خودش همیشه کودک می باشد.
یعنی این که توجه بفرمایید که همین نوزاد به سن نوجوانی برسد، جوانی برسد، حال همین جوان و همین نوجوان یک تعلق و ارتباط و علاقه خاصی به مادرش دارد. همین جوان فردا ازدواج می کند، صاحب فرزند می شود، باز هم وابستگی خودش و علاقه خودش به نسبت به مادر کمتر که نمی شود، افزوده تر می شود. به سن و سال بالاتری می رسد. هر چقدر که سنش هم بالا رود، پدر یک خانواده باشد، به سن 60 و 70 هم که برسد، چنان که هنوز مادرش در قید حیات باشد، این پدر 60-70 ساله برای مادر خودش کودک به شمار می رود. سبحان الله. این عنایت خاص الهی است. این رحمت دین اسلام است که در واقع این قانون به عنوان یک قانون الهی وضع نموده. هیچ کس هم از این قضیه نگران و ناراحت نمی باشد، بلکه خیلی شاد و خوشحال است که بتواند در خدمت مادرش باشد. چرا یک فرد مسلمان چنین عملی از او سر میزند؟ وابستگی خودش به مادرش از دست نمی دهد. چرا که الله ذوالجلال در مورد حقوق این مادر مسائلی، آیاتی روشن بیان فرمودند. چرا که سرور بشریت علیه الصلاة و السلام در مورد این مادر فرمایشات زیادی دارند. الزم رجلیها فثم الجنه. سبحان الله. از این مرد دعوت شده است که ملازم پای مادرت باش، در خدمت مادرت باش، همیشه سعی کن، تلاش کن که رضایت خوشنودی او کسب کنی و اگر بخواهی که فردای روز قیامت جایگاه مناسبی هم داشته باشی، بایستی که فرمایشات الله و رسولش در مورد مادر مو به مو اجرا کنی. در یکی از نشست‌های گذشته خدمتتان عرض کردم برای اینکه شخصی به رسول الله علیه الصلاة و السلام ایمان می آورد و اون در یک منطقه دیگری، شخصی به نام اویس قرنی در یمن بود، به رسول الله علیه الصلاة و السلام ایمان می آورد و چقدر مشتاقانه دوست داشت که رؤیت رسول الله علیه الصلاة و السلام برای او تحقق یابد. دوست داشت که روزی با پیامبر علیه الصلاة و السلام ضمن ایمان آوردن به او و تصدیق رسالتش از نزدیک او را ببیند، دستش به دست مبارک رسول الله علیه الصلاة و السلام بدهد، دستش به جسم مبارک رسول الله علیه السلام برای حصول برکت بمالد، و یا اینکه بینایی خودش مشرف شود و منور شود و برکت برای بینایش حاصل شود با رؤیت رسول الله علیه الصلاة و السلام. اشتیاق داشت که روزی برای او این امر تحقق یابد. اما یک امری بود که همین اویس منع کرده بود. مادر بزرگی داشته، مادر مسنی داشته، در شبان روز در خدمت او بوده است. از این بابت یا اینکه در واقع برای رؤیت رسول الله علیه الصلاة و السلام مادر خودش ترک و رها کند، یا اینکه خودش را از رؤیت پیامبر علیه الصلاة و السلام محروم کند و در خدمت مادرش
باشد. و اینجاست که ملازم مادر خودش بود و این عمل مخلصانه انجام دادند و به خاطر عمل اخلاص این مرد بزرگ رضی الله عنه، بر این که شب و روز در خدمت مادرش بوده است. توجه فرمایید، الان این مرد از قشر مردان، این فرد از قشر مردان می باشد و اون مادر از قشر زنان. حال چه کسی در خدمت دیگری می باشد؟ الان اینجاست که این مرد در خدمت این زن می باشد و به این معتقد است که خدمتم به این مادر فردای روز قیامت مرا سرفراز خواهد کرد. معتقد به این بود که هر چقدر که من به مادر خودم خوبی کنم، نتیجه خوبی فردای روز قیامت در پرونده اعمالم ثبت و ضبط و قید می شود و وارد بهشت برین خواهم شد. از این رو این مرد بزرگ رضی الله عنه ملازمت مادرش داشت و همراه مادرش بود تا اینکه در نهایت مادرش از دست می‌دهد، وفات می‌یابد. اینجاست که بار سفر می‌بندد و به سمت سوی مدینه می‌رود، اما دیگر دیر شده است. پیامبر علیه السلام مشاهده نمی‌کند، لیکن بشارت نبوی علیه السلام برای او چقدر زیبا و دلنشین است. پیامبر علیه السلام به وسیله وحی از اویس و عملش و کردارش و خدمتش به مادر خودش مطلع می شود. به یاران خودش، به شاگردان خودش توصیه می کند که اویس نامی در یمن هست، هر روزی که او را در واقع با او ملاقات کنید و همراه گروه های مسلمان وارد مدینه شود، از او بخواهید برای خودتان و برای امت اسلامی دعا کند. سبحان الله. توجه فرمایید، چه چیزی باعث شد که اویس به این جایگاه و منزلت رفیع بالا ببرد؟ چه چیزی باعث شد که اویس این گونه جایگاهی نزد رسول الله علیه السلام داشته باشد؟ چه چیزی باعث شد که جایگاه اویس آنچنان بالا رود که پیامبر علیه السلام در مورد او چنین بفرماید؟ از یاران خودش، از افرادی همچون ابوبکر، عمر، عثمان، علی و دیگر اصحاب بدر، عشره مبشره و دیگر اصحاب رسول الله علیه السلام و رضی الله عنهم، از اونها بخواهد و به اونها دستور دهد که هر کدام از شما که با اویس نامی ملاقات کند درخواست دعا کند. سبحان الله. چرا؟ به علم رسول الله علیه السلام برمیگرد، بر اینکه الله دو او را از حالات عبادات و اخلاص اویس مطلع فرموده و اینجاست که رسول الله علیه السلام به اون شاگردان خودش توصیه نموده که این شخص بسیار بزرگی است. چه چیزی الان اویس به این مرتبه مؤهل کرد؟ خدمتش به مادرش. توجه فرمایید. پس برنامه ما حقوق زنان در اسلامی باشد. الان فقط کافی است که یک مسلمان به همین یک مورد، به همین یک داستان و روایت از روایت‌های صحیحی که در کتب احادیثی ما آمده است توجه کند. فقط کافی است که همین روایت رو او را از تمام موارد دیگر، مسائل دیگری بی‌نیاز کند که یک مرد به سبب خدمتش به یک زن
به این منزلت و جایگاه بالایی رسیده است. و اینجاست که بعد از فرمایش نبوی علیه الصلاة والسلام در خلافت عمر رضی الله عنه افراد به صورت فوج فوج و گروه گروه از یمن به مدینه مشرف می شدن. خود عمر رضی الله عنه، این عمری که آیات کریمه قرآن کریم در مورد مهاجرین و انصار شامل حال او می شود، چرا که عمر در رأس مهاجرین می باشد. این عمری که رسول الله علیه الصلاة والسلام در مورد او فرمایشات زیادی دارند. این عمر که الله و رسولش از او اعلام رضایت فرمودند. حال حضرت عمر رضی الله عنه به خاطر در واقع لبیک گفتن به فرمایش نبوی علیه الصلاة والسلام در مورد درخواست دعا از اویس، هر گروهی و فوجی از یمن مشرف می شد، خود حضرت عمر شتابانه به استقبال اونها می رفت و می فرمود افیکم اویسا، سبحان الله، افیکم اویسا، آیا در میان جمع شما اویس نامی هست؟ و اینجاست که برای چندین بار این مسئله تکرار می شود تا اینکه در نهایت حضرت عمر رضی الله عنه با اویس رضی الله عنه ملاقات می کند. و اینجاست که از اویس رضی الله عنه درخواست دعا می کند که دعا کند برای امت اسلامی. توجه بفرمایید، چه چیزی باعث شد که جایگاه اویس بالا ببرد؟ خدمتش به مادرش، تا اینکه رسول الله علیه الصلاة والسلام در مورد اویس فرمایشی بفرمایند و تا اینکه عمر رضی الله عنه برای چندین بار به استقبال این گروه هایی که از یمن تشریف می آوردند به استقبال اونها برود و مرتب سوال مطرح کند که آیا اویس نامی در میان شماست، تا اینکه بله این قضیه تحقق می یابد و اویس وارد مدینه می شود. اینجاست که دین اسلام دین رحمت است و به حقوق یکدیگر توصیه می کند، به ویژه توصیه الله و رسولش به قشر مردان در مورد قشر زنان. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين و صلی الله علی سیدنا محمد و علی آله و صحبه و سلم.